نظرت کمک بکنه؟ نامیم از دوست دارم هر کی نشناختم که برام کمک کنه زنگ زنم. سلام خوبی؟ ایگم قرض از مزاحمت یه بخش نونم شتوت بگم من یه گرفتاری واسم یه خب پیل خواستم یه سطمه نوری؟ فعلا این مقداری که خیلی نارم خب باشه ازم دست در نکنه دا برمنده به خدای اجازه نارم اگه نه بیدای من در مدازه خواهی کم گرفتارم دست در نکنه اجازه نارم خواهش دست با شرمنده اختیار داری ها؟ با هر چی داری کجا؟ بیا باید مردم خوشون هم گرفتاره ایگان گرفتاره با هر چقدر روی تری کنه این با پیایی با زینه درایده نارم هستن چه کنم دو عکس مزام تو بیام ایگم داری یه سطمه پیل بین من چه نه من بگیری از بیمه کسی چقدر داری کمکم کنی هر وقت که دستم باز یه مشکل خیلی جدی سیم پیشمه هر وقت که دستم باز دوستیدمت به خدا نه در هدی ایتین چیگه کسی دست در تنشت منی توری هر کار جا دست در نکنه علیه خواستم زنگ بزنم خواهشی که این دو اصلا زنگ زنگ با مشکل اصلا هیچی نمی دوار ما یکی تزیک دنبال پیله گردم نه در تنشت بود اون دوست نامه بیشتر دست در نکن خدا خدا مشکل نیست من دهتمن و کوری خورده من با چند تا آدم میشناسم که پیل بهم قرض بکی دهتمن بست نازگین تمینم باشه که خوبی الو سلام خوبی ازم سلامتی؟ مامان تورنه؟ گوشی تش نیست؟ نه گوشی تش نیست باشه دست در بابات کورنه؟ بابایم سر کار باشه خدا فکر کنم خوابیای کارکنش جاری تموم که برگرد برنشش باشه الان زنگ بابات سنم خدا نظرم خدا به نظر دایی کمک میکنه؟ سلام دایی خوبی؟ قربون سلامت. یه مشکل سیم پیشمه
خواستم بینم من طریق مکم کنی یا نه بستم یه 100 تومن حالا اگه نترسی 50 تومن فقط دای جون خود هستم و دامت خود خیدونی دورم دوزیان اصلا نورم دارم همه چی میفروشم جون خود اگر این طریق مکم کن باشه داری چشم در خدمتتون جون بخواد چشم کمک میکنی؟ دست در حالا شماره حساب بفرستم دست در نکنه ممنون خداحافظ ایدی به 600 نفر زنگ زیام همه شرسان 50 تومن جمع کنم به نظر چی کنم این صابونه قبول میکنه که رنه برم مور من 50 تومن بگید ساکنه سر حقوق هم چند 50 حقوقت چطور تا 50 میلیون که تا 50 سالش واسه کار کنی؟ رهن نونم برم باش صحبت کنم ماما تامو برم باش صحبت کنم ما آتیش کنه نوری باش بگی رهن هم که بستنی باز خیلی چند داری فکر نکنم هم رهن بهت بده رهن هم بده چران بیشتری کنه مثلا رهن بده فقط چه کنی معنی خیلی ماما جهنم فقط دورم بیاد اصلا ایران نیت کلگی خرابه فقط دورم تیم بود اصلا این انباری نتمیز کنم نمونش فقط دورم بود دوش کپششو اینش آوردن داینا بیرون الو سلام همونه اومه خدا ایدی بریز من فرق کنه کی در ماشینه بیاد مدام ایدی بدار ایدی باشه ماشینه عجلتون دردت خدا کنم بگم خوش دور مدزی خدا کنم بگم ندزی نونم چی خودمه خونه چطه؟ نه به همیده نشسته او همیرنه این با چنه؟ من خیلی نشسته ویرم دومن سر گوشی اوی دومنه چیه کورینه همیرنه خب به تابیا و سرای ما منیم جا منزلش کنیم ما چیکارش داریم قهوه خونه کنه برایم ارتی بچنی های تو بهتره چون اگه بچه تیش بوه در همونه بینه در نیرته بچه همین شاسه قیده چه شیشتر میتش استعلاق دوست نشاسته صبر کنین تا بیا سرا تعقیبش کنیم چون اگه بفهمه ما ایرنیم عمرم دیگه از دوره برده بود سمت دور نیره با صبر کنین تا بیا یا باشه چی تعقیبش کنیم ما خود دوره خیلی خشه کار نارید پنل نشه هیچی که ما چی؟ ما؟ نه قیدونی کشی من رام آموده رام سرویس مشکل دایی قیدون بزن بعد را قیدون بزنم ساقه خونه دماغت چه ما مسخره گمه داره می بالا به مغازه کار دارم ما الان یه ساعت ایریم مثلا نو بالا و یه درد فرار نکنه بره درف ناردیه همیه چیه بره یه قیدونی بکشم رو بلش اینی چشم بده ای چیز میشه حتما نشسته قیدون چیشه بوزی کنه یا حتی نما میز بیدیار داره دوبر مثل چی
درامنی زبطه قصد با ما خمو حال مخونیسی تو خواهان نخی بزنیم هیچی من فکر کنم خوشه ها ایدی قیافه عبوسی خوشه بشی نبینه برا دینش برا گمش نکنی نه برای آینه ناره که ببینه دیوالر سیل پوش سرش مخمه پوشنم پوش اصلا بیدو دفترینه زیرو شیشه بردار برگیر امیر باسازی ها نزدیک نو ایدی را ایدی من تبین نکوی را کروه یه چی دو میزنم خیام راجی شاید دنبال ساقی مواد بسونه نزدیک ترش رو بس نظرت بقام خوشه خوش که لغت خوش لغت نمبر خوش من نزدیکتر گم نبود بره من نزدیکتر گم نبود تو خیلی دیر باستی ما هم هرچی بتکن فقط قارنی بند خواهیم زیتر برن تره برا خارج نمیشه نه بچه هم تشنگی چنه انجل وید زامه هست از این فلفل نبیچی همه جا خاکی به دنبالش نه بره طوری دیگه نبره خدا معلومه خاکی فقط یه نفر
ترسیم که مشکلی بره. به ایره صافه گام کردن نهاری بخواه مشخص بیابون محل طرف بره معلوم است. ماشین که بزنیم میرونم نه برو جلوتر برو جلوتر برو جلوتر. برو بریم خواب را برو. خواب را مهمی باب. برازی ترکمش نکنی. خیلی ماشین همی پاش کنیم پیاده بره این دفعه کن با سی همیرنه سایمه رایش هم باید. برو ترایتو رو ماشین پاش کرو. ماشین برو پاش که بغل. این هم راه داره. همین پاچش که ماشین خوبه همین پاچش که. چی کنه؟ داخل محتاب ای بر بریم نه؟ همینطوری به طور نیه باش برو فقط کسایی دارم یواش برو. تعمیر وایسا شد فرار نکنه تا ما ور بیم. معلومه؟ یواش برو فرار نکن. دست بوته چی رو؟ چی؟ بجرش نه فرار نکن بجرش نه فرار نکن بجرش بیا بیتنا بوانش من فرار نکنه بیا بوانش من فرار نکنه بوانش من فرار نکنه بوانش اتا بوانش درخت یک فرار نکنه بوندش بجی برش Ver kurbetsene. سنه گوی هستن Aslan tu معلومه کوری ها؟ کارم بده چه کوی مثلا بس من نوع کورا. بسر کوی بی بشید برام کو دست من نسا چی؟ رقم Buandes. نو کو Buandes.
وانش دروزی نکن ولم کن بشیر زمان دروزی نکن بشیرو ولم کن محکمش هم فرار نکنه. ولم کن بشیر من هرم بشیر چون یه هرم محمد دورم بورنه دورت تیمه بیرم بودم من اسمنا دورت تیمه بچی گو نبی چون دورم کردی سیسی فرار کردی مزارم پلیس را به زندان فرار کردم توی گوزه سی خود چون دورم کردی دورم یعنی دورم کسی چه کردی دورم چه کردی گام دوار نیست فرار کردی. پس چه فرار کردی؟ تو تیخت این نقشه رو بابا بازی نکسی من زندان بیام به قرآن من زندان بیام فرار کردم به طرز ایشان فشان پلیسی من فرار کردم بابا قرآن چون دورم کردی بنا که تو چون دورم کردی چون دورم کردی نه زنگ زو خود زنگ نزن اما من برم زنگ نزن یا یه دوار کورنه یا زنگ بابا خدا من خبر نارم بگو دور تو کنه دو وقت تشابی به داخل زندان بیام دستا موف نکن این همه برای بستر زین بدبختی بستر زین آوردی بلند نیکنم حرف موف بزنی من اگر من دوی تیمدی دور خطوبی مثل با دور خما بزن یه نفر زنگ زد که ما دزین بردیمش پیلی خیلی گویم شاه کارتنه. بابا درست آدم دوباره معتاد عزیل درست کردی معتاد مثل سری چوما چیفش دزیت تا آدم عزیل کردی بی ما ها رفیق لم زندان بیاد سیسه حرف ده چیزی راسته که من راسته که اگر دورم بردی بیارش بابا قرآن تیمی نیست دورت درست بگیرتم ولی دور زفتمونه من فقط دور تن چی گوی ای دیگه نبردمش چی کنم کی برد زنگ بچه بزن سایده تا بیا اینو نه جو برد خوبا پلیس تماس نشی زنگ نزن زنگ بزن تا بیا زنگ اینو زن برد. امره برم زنگ نزن زان خود زنگ نزن زان خود دست بوسی که زنگ نزن زان خود چون دورم چی دست باز کو دست باز که بیرم دست باز کو چون دورم چردی به دور من تعریف شاد داشت و مواظبت که چون دورم چردی دست باز که بیرم دست باز کو دست باز که گم دست باز کو فاطمه باز کو فاطمه تنها باز که گم یه لحظه بیا فاطمه. یه نقشش دروی کنه تنها باز کو باز که ترا بگم دستانه چون کا دورم چردی خود دور بزن دست که بیرم تنها باز کو گم شاه اصلا نبرده بوش. سایگه نبردمش کی دور مبرده کی دور من نبرده کی اصلا به نظرم نبردش اصلا. به نظرم نبردش اصلا. ای بردش بی بالاخره گو بینو من نمیبینی چی کنم یه خدایی جام نار وقتی اون میره حتما میره نجابانه وقتی میره اینی هسته بسا خوش رفیقش بگرده بینا و بچه میگیره یا نه من بچه خورنه چون دورم چردی تو چون دورم چردی دورم دورم چردی جافتو بس کنی بس کنی جافتو این خوش بردشه ایدی برو این خوش باشه حرف موف میزنه دورم چه شردی حرف موف دورم چه شردی نگام با چند روز پیش چی بردش ما فکر کنیم تو بردیشه. نه به داخل زندان بیام تازه فرار شدم الان چه شاندیام فرار خدا همون موقع که پلیسی فرارچه‌ای ما گویم حتما همین فرارچه اومد دوره بدزی. نه به همه قد بیجا تا چه بیان دور خمه بدزم چه دورم چردی هر چیز سر خط چه دورم چردی چه دورم چردی چه دورم بس چردی شاده تا بیان بشینی من ولش کن بیایم لاغر بشین یه فکر کنیم با کور نمیریم با چه کنیم. بیایم بشین یه فکر کنیم سرش. اینا من چه خاکی او بر سرم بریزا مفت تا اینا فکر من تو بردی بچنه فکر اینا تو بردی فاطمه دوری بس سه باد تلفیقی وقت بریز ما بریز تا بزن. بریم سه پیر باد بیست کار صاحب جور کنیم بریز بریز تا بریم مرانت حسابونه بریز تو تا دیگه که حرف موف تو میزنه مسلام چه به سر دزینه مامان به زندان آمار گیرم گو به در رای بیمارستان به بیمارستان هم گم فرار کردی گم بچه من تو دزی گم ایطوری حال روز سه بار بس خمه بدزم سه بار بس خمه بدزم بچه تو دزی شونو نونم چی بکنم اصلا دارم فکر کردم تو دزیش اگه تو ندزیش به کی دزیش لنا اون زیری کمشل ملل لنا آورد زیما بچه بدبختم بچه بیچارم این وقت تلفی کنی با این معتاد مفنجی بری تا بریم من دنبال هر کار طوری بری بچه خمه پیدا کنم به درست معتادم ولی بچه خمه پیدا کنم فقط بفهمم تا دست داشته بود دونات شد کنم فقط بفهمم تا دست داشته بود حالش داری چی رو کار میبی بابا یکی زنگم زیبی درومه که بچه تمنه اینقدر پیل ما که تا اینقدر پیل آمار که بیارم اسم ما هرچی نگشتم دیام هیچ کنی او ای سیرم سی چیزی ایسیش نورینه چیز نه. زنگ شماره چیزی شماره دارم و پلیس بدیابی گویم می‌بینی. آخه ما هرچی و پلیسیگین در جای فهمه او پیاز زنگ موزه ملل دورمه با کفش دورمه فرستام هستیم درومه که سیچه رای و باقری گویی فکر کردی ما حالیه
فکر فلانیم فکر بمانیم دمو فکرم تنیم امام زندان درامونگم تو درامگو حالش بدوی بردنش بیمارستان ما بیمارستان یکو و در رای یکو باید لباس زنونه و در رای گم حتما دا خودی کاره کردی او سیره اومه بی گوی پیل خام کیف وسیله آوردم مورد تا او تا معتاد فرستایی مو فکرم تنیم مو چون ازم مو خدا گیرم که تو بوی نونم محمد نونم محمد سه وقت تا تلاشی بای معتاد مفنجیگم بریش تا چند بره سر سال کسی خود بسه اگه جرگه مویدور میشن من تا پیل دم پیل بریش کن خود دوست رفیق زیاد دارم دورم پیدا کنم هر زاو پیداش کنم این آدم چیگو حتما سابقه داره میپرسم پیداش کنم فقط بفهمم چی این وسط درس داشته بود تیخ من خراب کنی تی وسط تیخ من خراب کنی مثل با دور خم بزنم ها برای معتاد نوتیگی چه فقط بفهمم کارت بود اوس دونم صحبت کنم اوس دونم فقط بفهمم کارت بود پیداش کنم دار نظام همین یه مثل فیکسون دوم پیدا کنم فقط بفهمم تو داخل قضیه دست داشته بود اوس دونم صحبت کنم فعلا درست معتادم ولی 10 تا تیر حریف اومده چه شماره آی سی چیزی اش نوری بیامو یه شماره زنگ همزه مو شماره دام شما افسر کدیس نونم قابل رادیابی یا نه نونم بخدا ایدی اینه بیا که دل باشینه شماره شبا رادیابی نی بود شماره ای ویلیش کن رابطی ناره اتصال نکن چی باته چیه میرته حتی تلاقی سهش یه روز چه دیبایو نه با اون کاره که در رقم که واسم پات ایگام یه چیه باته ایگام میرمه میرد بوسیدی من تلاقی سهش یه روز چه دیه پلان بمت سیم غلط شدی کار چه دیه خیلی کار باز قینه خیلی کار خدا رقم کردی که حتما واسم پات تایم هلا اما سه چردون بی چی حرف بزنی سه چردون بی اونه نه میسی زنده اینه میسی دواره میسی دای و ساریگال ما خاطر زنده خوبی سی درست کن چی کار چردونه پهلا کو زنده خوب کوونه من الان معتاد بودم تو با من وکیلی برای بابی افتی بایو ایگان کوهونه که وکیل می پیل دای و وکیل و میسیش کوهونه سپام نمادی سه چردون ما سه کار چی بود کوهونه نه چاش کردی هونه کردی اون فروخت نامش داخل بورس دو برابر بود زینه گوله هم زد آفرین یه زینه گول از درسته زینه گول از یعنی خیانت کردی به ما نه خیانت ما کردی الان هم خبر واسم چش پیدا کنم دوار من حتما پیدا کنم ولی فقط بفهمم تو داخل قضیه دست داشته بود برای مفنجی چند حرف من داشته جون خود یه کاری ای کن چندی یه ساعت میره حرف مفتی من زنی دوست رفیق زیاد دارم ولی فقط بفهمم تی وسط بخیر خبره نوتیگی چه دقیقه معتاد ایدی بزه ولش کن سلطان ای چندی گاموری وای مریض معتاد ولش کن سلطان ای چندی گاموری چه مفتی زنی بری سر پا پوفیوس بری اصلا نقشش یه دروی کنه همین الان نقشه خوشه نه اون کار خوشی یا من دروی کنه بند رو سردرد یا بوره واسه بای مفنجه چی کنی ببرنه هر پینه جر کنی زن تو برنه واسه کسی کار احساس باید نه بلا آدمان سرسان آتم به باطن تنها دونات صورت کنم چه غیب آیه عروسی کرده دورمت پیدا کنم ولی زنده ایت نباید چه بزن دونات صورت کنم دونات صورت کنم ولی دونات صورت کنم زنده ایت خراب کنم ببرم ماش کورین شماره داری واسه من همین نام اگر کارم داشتیم من همین نام شما میگردون دونات پیدا کنم ولی اگر کارم داشتیم من همیشه همین نام ببرم اگه اونم نانی یا اونو دوبینم باشه کار داشتیم حتی مفتی زن تاپه چه موتور پوفی چه نه اصلا باید دهم به جنگی فکر کردم دوار که محمد همین شاید اصلا نقشه خوش چی کنم الان اون نقشه چه خوش بود بگم چه به نظرم تایی نیست بیگو چون وش ترسونی میش گفتیم زنگ پلیس اگه تی خوش بی 100% گو وای فچارش کنیم خیلی بدبخت بیچاره سر زیاده اصلا نون سگ مطلاق سیامه وای معتاد مریض بدبخت و فچم خیلی آدم مینیاریز بدبخت خیلی آدم بدبختیه حاجی استاد میرم سامی چیزی میدم دورم میشه